خرسندی رسید به ما. دوستان و شنوندگان گرامی، این زمزمه زیبا به وصف دستاربندی چند تا از فاضلان جامعه عثمان بن عفان الاسلامیه خوانده و سروده شد و درخواست امیر محترم فضیلت الشیخ ابو عبدالله سیف الرحمن محمدی حفظه الله. ترتیب دهنده این نعت زیبا برادر محترم ابی یحیی السعدی، برادر محترم ابی یحیی السعدی. صدا و زمزمه حافظ اسلامیار مرادی جوزیانی. و من الله توفیق و به نستعین. خرسندی رسید به ما، خرسندی رسید به ما، آمده روزی زیبا. مرحبا صد مرحبا بهر جمله فاضلان، مرحبا صد مرحبا بهر جمله فاضلان، صد مرحبا بهر جمله فاضلان. مجد بهری عالمان، مجد بهری عالمان، از طرفی ظلمنان. مبارک باد این زمان بهر جمله فاضلان، مبارک باد این زمان بهر جمله فاضلان، مبارک باد این زمان بهر جمله فاضلان. مرحبا صد مرحبا بهر جمله فاضلان، مرحبا صد مرحبا بهر جمله فاضلان، مرحبا صد مرحبا بهر جمله فاضلان، مرحبا صد مرحبا بهر جمله فاضلان. شاد و خندان این زمان مولوی فیض الله جان، مهمانان تبریک گویان بهر جمله فاضلان. فارغ شد فیض الله جان از جمله طالبان، مبارک باد دستارت بهر جمله اقربان. شاد و خندان این زمان مولوی فیض الله جان، مهمانان تبریک گویان بهر جمله فاضلان. فارغ شد فیض الله جان از جمله طالبان، مبارک باد دستارت بهر جمله اقربان. مرحبا صد مرحبا بهر جمله فاضلان، مرحبا صد مرحبا بهر جمله فاضلان، مرحبا صد مرحبا بهر جمله فاضلان، مرحبا صد مرحبا بهر جمله فاضلان. بیان کنم این زمان از حقایق عالمان، فارغ شد صبر الله جان از جمله طالبان، فارغ شد صبر الله جان از جمله طالبان. مناظری خوش بیان فاضل این بلبلان، مولوی حسن المآب مبارک باد این زمان. مناظری خوش بیان فاضل این بلبلان، مولوی حسن المآب مبارک باد این زمان. مرحبا صد مرحبا بهر جمله فاضلان، مرحبا صد مرحبا بهر جمله فاضلان، مرحبا صد مرحبا بهر جمله فاضلان، مرحبا صد مرحبا بهر جمله فاضلان. این گلانی گلشنم، این طلابی میهنم، سرفراز شد مدرسه از برای فاضلان. این گلانی گلشنم، این طلابی میهنم، سرفراز شد مدرسه از برای فاضلان. مبارک باد این زمان بهر جمله مهمانان، شاد و خندان این زمان فاضلان بدخشان. مبارک باد این زمان بهر جمله مهمانان،
شاد و خندان این زمان فاضلان بدخشان. مرحبا صد مرحبا بهر جمله فاضلان، مرحبا صد مرحبا بهر جمله فاضلان. با مهنت و مشقت رسیدین به آرمان، از مدرسه عثمان شمع فرحان به دوستان. ولایتی بدخشان گلگون و هم گلباران، ولایتی بدخشان گلگون و هم گلباران. از آمدی عالمان اهل بیتشان فرحان. مرحبا صد مرحبا بهر جمله فاضلان، مرحبا صد مرحبا بهر جمله فاضلان. دعا کنید دوستان از برای جوانان، با اخلاص و صداقت از طرف ظلمنان. ابو یحیی کرد بیان وصف جمله فاضلان، ابو یحیی کرد بیان وصف جمله فاضلان. مرحبا صد مرحبا بهر جمله فاضلان. القاری سیف الرحمن، القاری سیف الرحمن، تحائفی بیشمار بهر جمله عالمان، تحائفی بیشمار بهر جمله عالمان. مرحبا صد مرحبا بهر جمله فاضلان، مرحبا صد مرحبا بهر جمله فاضلان. خوش و خندان این زمان القاری سیف الرحمن، با فاضلان سبحان تبریک و جمله یاران. زحمت کشیدین یاران در تحصیل عرفان، با رضای سبحان رسیدین به ارمان، سبحان رسیدین به ارمان. خرسندی رسید به ما، خرسندی رسید به ما، آمد روزی زیبا. مرحبا صد مرحبا بهر جمله فاضلان، مرحبا صد مرحبا بهر جمله فاضلان، صد مرحبا بهر جمله فاضلان.